از را صبونه چی شد پس؟ بگیر، اینم صبونت. این چیه؟ من املت و پراته خواسته بودم. این چی آوردی؟ درست کردن املت خیلی طول میکشید. باید با حنا برم ورزش. الان دیگه این ورزش از کجا در اومد؟ تو میدونی این وقت منه. ببین اینم دکمه‌ش افتاده. حالا یا برو یه لباس دیگه بیار یا همینو بدوس. شاهمیر چی کار کردی تو آخه؟ من کردم؟ مگه آخه کسی خودش دکمه لباسشو میندازه؟ تو وقت اتو زدن با هم میدیدی که لباس دکمه‌ش افتاده. زنده داشت بیا دیگه. بیا. از این مسئله ورزش اصلا خوشم نیومده. تو همینقدر نمیدونی که من این زمان خیلی بهت نیاز دارم و کارم بهت میفته. فقط دنبال فرصتی که قصر در بری. الانم که پیدا کردی. بیا. باشه الان میدوزمش. ای خدا، سر صبح اینقدر دست و پا چلفتی نباش. میدونی روز نحسی میشه که. اینجوری میخوام لاغرشم. زود بیاین دیگه، خیلی تیر شده. همش عصبانی میشی. جلوی همه شرمنده میشم. چند بار بگم صداتو نبر بالا. من تو خونه و اتاق خودم باید آروم حرف بزنم. تو اینقدر درک نمی‌کنی که همین موقع من بهت نیاز دارم. واسه همه وقت داری، بر من نداری. فقط دنبال یه فرصتی که از دستم فرار کنی الانم پیداش کردی. فقط برو. خودت گفتی به حرفای مادر جون گوش بده. اون ازم خواست. تو نمیتونستی بهش بگی که مسکان باش بره؟ گفتم، اما میدونی چی گفت؟ چی گفت؟ این که مسکان بچه داره و سرش شلوغه. من بیکارم و کسی به هم نیاز نداره. فقط من وقت دارم که با حنا برم. آره، دروغم نگفته دیگه. تو یه کاری کن، شب لباسا رو اتو بزن و فردا هم فقط صبونه میمونه که درست کن و بعدش هم میتونی بری. یعنی منو فقط واسه کار میخوای؟ پس خودم چی؟ اهمیتی ندارم؟ لااقل واسه دلخوشی بگو برات مهمم. خیلی خب، حالا بس دیگه. سر صبحی نمیخواد احساساتی بشی و رمانتیک بازی در نیار. من برای خوبی خودت میگم کارات آسون بشه و تو داری بهم قور میزنی آخه. من میرم، خیلی دیر شده. آره برو به سلامت. آره میرم. ورزش تو که مهمتره.